بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. دوستان عزیز ارجمند، چند روز دیگری به فرارسی ماه شریف رمضان باقی مانده. این مهمانی بزرگی با برکت، این موسمی بزرگ طاعت برای من و شما فرا میرسد. آیا برای استقبال این ماه، آیا برای درست بهره برداری نمودن از این موسمی ربانی الهی، از این موسمی اجر و ثواب، آیا آمادگی درست دیده ایم؟ آیا نقشه کشیده ایم؟ نقشه آمادگی بر رمضان این نیست که خانه ها را رنگ و بار کنیم یا از بازار خرید بیشتر کنیم. مهمترین و اولاترین برنامه ریزی و نقشه برای استقبال رمضان، برای بهره برداری درست از رمضان این است که ما تصمیم بگیریم تا در این ماه بیشتر و بیشتر با قرآن باشیم. عبادت خاص این ماه تلاوت قرآن است. بله، روزه‌داری هست در این ماه، تراویح هست، ذکر هست، صله رحم است، صدقه و افطار است، اما باید دانیم که عبادتی باریزترین سلف صالح، پیشینیان دین، عبادت بزرگان دین، هرچی بیشتر نشستن با قرآن، چون که این ماه قرآن است. قرآن در این ماه نازل شده. فیض و برکات این ماه از حساب این کتاب پربرکت است. راست گویم آنچه در دل مضمر است. این کتاب نیست چیزی دیگر است. این کتاب نیست بلکه غذای روح است، بلکه کلام پروردگار است. گرچنده که در صورت کتاب است، مثل دیگر کتاب ها جلد دارد، ورق دارد، سطر دارد، صفحه دارد، ولی در اصل کلام خالق آسمان ها و زمین است. غذای روح است، صفای قلب است، ریسمان سعادت است، ریسمان نجات از فتنه های دنیا و از عذاب آخرت است. چون به جان در رفت جان دیگر شود، جان چو دیگر شد جهان دیگر شود. چون این کتاب به قلب انسان راه یابد، حالت انسان دیگر می شود، زندگی انسان دیگر می شود، سعادت انسان فراهم می گردد. پس باید از این روزها، از این لحظه ها باید تصمیم بگیریم تا با قرآن باشیم. پیش از رمضان با قرآن باشیم، با قرآن عادت کنیم تا در رمضان هرچی بیشتر ساعتهای عمر خود را، ساعتهای روزه‌داری را، ساعتهایی که شریفتر از هر ساعت دیگری سال هستند، با کلام پروردگارمون سپری نماییم. برای دانستن شرف و مقام این عبادت، یعنی عبادت تلاوت قرآن علل خصوص در رمضان، 3 حدیث اینجا ذکر میکنیم که شاید شنیدن این احادیث باعث گردد که ما به عزم اراده بیشتر رو به این کتاب بریم. شاید انگیزه ما برای رو آوردن به قرآن قوی تر گردد. امام ترمذی در سنن خود از عبدالله ابن مسعود، صحابی بزرگوار، روایت کردند که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه والحسنة بعشر امثالها لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف و میم حرف. پیامبر صلی الله علیه و سلم این مژده را به من و شما میدهند. در حدیث صحیح ایشان فرمودند هر کی یک حرف از کلام الله بخواند، یک حرف از قرآن کسی بخواند، برایش 10 اجر نوشته می شود، 10 حسنه، 10 ثواب. یک ثواب از دنیا و همه گنج دنیا بالاتر است. در مقابل تلاوت یک حرف قرآن برای انسان، برای اون تلاوت کننده 10 ثواب نوشته می شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم تأکید کرده و گفتن فکر نکنید الف لام میم هر سه یک حرف حساب می شود و 10 حسنه می گیرید. نه، الف یک حرف علاهیده است، لام حرف علاهیده است، میم حرف علاهیده حساب می شود. یعنی در الف لام میم گفتن الکی 30 ثواب نوشته می شود، نه 10 تا. پس خود تصور کنید که از تلاوت یک صفحه قرآن انسان چه عدد ثواب برایش نوشته می شود، و از خواندن یک جزء قرآن، از 3 جزء قرآن، 5 جزء قرآن چقدر هزارها، صدها هزار، بلکه میلیون ها حسنه در نامه اعمالش اضافه می‌گردد. و این ثواب و این مژده در همه سال است، در روزهای عادی هم هست. ولی تصور کنید که اگر این نفر این عبادت را در رمضان انجام دهد، در موسم فیض الهی، در موسم برکت، در موسم رحمت، البته که مکافات او بیشتر
و ثوابش عظیم‌تر است. حدیث دوم از امام مسلم است. امام مسلم در صحیح خود از ابو امامه باهلی صحابی دیگر روایت آورده که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ای امتی من، قرآن خوانید، زیرا قرآن روز قیامت خواننده‌اش را شفاعت می‌کند. چه بسا در آن روز سخت انسان به شفیع نیاز دارد و کسی که دست او گیرد، آنجا که نه مال نه منصبی، نه والدین نه فرزند، هیچ چیز دست کمک دراز نمی کند بجز نیکی های کس، بجز اعمال صالح کس. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند قرآن خوانید، زیرا قرآن در روز آخرت شفاعت میکند. در ادامه پیامبر صلی الله علیه و سلم دو سوره قرآن را علل خصوص ذکر کردند. دو سوره بزرگ قرآن را گفتند: اقرأوا بقره و سوره آل عمران. سوره بقره و سوره آل عمران علل خصوص این دو سوره را بیشتر بخوانید. فإنهما تأتیان یوم القیامة كأنهما غمامتان. این دو سوره روز آخرت بالای سری بنده می آیند، بالای سری آن بنده ای که این سوره ها را زیاد می خوان. كأنهما غمامتان، مثل دو پاره ابر تاری سری بنده می آیند. او كأنهما فرقان من طیر صواف، یا مثل دو توده پرنده ها که جمع شده بالای سری بنده جمع شده می آیند. تحاجان عن صاحبهما، از صاحبشون، از کسی که این دو سوره را تلاوت میکرد حمایه میکنند، دفاع میکنند. اگر کسی دفاعگری میخواهد، کمکگری میخواهد، یاوری در روزی سخت آخرت میخواهد، من مرحمت پیامبر صلی الله علیه و سلم دلالت کردند، راهنمایی کردند. این دو سوره آمده انسان را دفاع میکنند، حمایه میکنند، شفاعت میکنند. پیامبر صلی الله علیه و سلم ادامه داده گفتند: اقرأوا بقره. بازم سوره بقره تاکید کردند، سوره بقره خوانید. فإن أخذها برکه، خواندن بقره برکت است. چرا در خانه های امروز برکت کم شده؟ در وقت و در مال و در همه چیز برکت کم شده یا معدوم شده، زیرا سوره بقره در آن خانه وجود ندارد، تلاوت نمی شود، شنیده نمی شود. فإن أخذها برکه، بقره خوانید، زیرا سوره بقره برکت دارد. و ترکها حسره، ترکش حسرت دارد، ندامت دارد، پشیمانی دارد. ولا تستطيعها البطله، ساحران زورشان به این سوره نمیرسد. چرا امروز بیماری های روانی و نمیدونم دیگر آفت و بلا و دردها زیاد شده؟ سحر و ساحری، تأثیر پذیرفتن از جادو، از ساحران. زیرا تلاوت قرآن نیست، زیرا پناه بردن به حفظ و حمایه پروردگار نیست، زیرا سپری که خداوند برای بنده از شر شیاطین نازل کرده از جمله سوره بقره تلاوت نمی شود. خانه‌ای که سپر ندارد، دیوار ندارد، هر جن و شیطانی به آسانی می درآید. لا تستطيعها البطله، گفتند پیامبر صلی الله علیه و سلم. ساحران توانی زیان رسانیدن به کسی که سوره بقره میخواند را ندارند. حدیث سوم را امام ترمذی و امام ابو داود روایت کردند از روایات عبدالله ابن عمرو ابن العاص. ایشان گفتند پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. به صاحب قرآن روز آخرت گفته می شود: خوشا به صاحبان قرآن، اهل الله و خاصته. در حدیث دیگر آمده اهل قرآن بندگان خاصه پروردگارند، بندگان مقرب الهی هستند. یقال لصاحب القرآن، به صاحب قرآن روز آخرت گفته می شود: بخوان، ورتقی ورتل، بخوان و بلند شو. همانا منزله تو، مقام تو نزد آخرین آیه است که تلاوت میکنی. هر قدر بیشتر تلاوت کرده تواند همان قدر مقامش بلندتر میگردد. این است برکت قرآن دوستان عزیز، این است شرف قرآن، این است فضل این کلام ربانی الهی. ماه قرآن به ما نزدیک می شود. ارزنده است تا برنامه قرآنی برای خود آماده کنیم، تا رمضان را با آن برنامه استقبال نماییم و از فضل و برکات هم رمضان و هم قرآن فضلی چند برابری برای خود به دست آوریم. در حفظ و امان خداوند باشید.